با درود به همه نازنینان، به ورق دیگری از دفتر داستان کده بیتا خوش آمدید. در این ورق میخواهم داستانی از شاعری برایتان بگویم که در زمان نوین زندگی میکرد، اما تجربه اش از جامعه سنتی را میگفت. در آخرین نامه خود به فریدون برادرش، زمانی که فریدون تصمیم گرفت به ایران بازگردد و کارهای هنری خود را در ایران ادامه دهد، این چنین نوشت: تا حال من خوشحال بودم که اقلن تا از آنجا راضی هستی و کار میکنی و کارت این همه موفقیت پیدا کرده. حالا تو بر میگردی و تمام نصایح من در تو اثری نداشته. اینجا تو باید میان کسانی زندگی کنی که تمام مرا خرد و نابود کردند. اینها هیچ هستند، هیچ. اینهایی که امروز 100 دفعه عکس تو را توی مجلاتشان چاپ می کنند و به زور به خورد آن بقیه می دهند و فردا هیچ کاری ندارند غیر از آن که هر جا می نشینند از تو بد بگویند و هر جا می نویسند از تو بد بنویسند. من مثل تو عاشق گرد و خاک کوچه من و بچه گداهای خیابان امیریه و کبوترها و سگها و گلهای آفتابگردان هستم. ولی تو برای که می‌خواهی بنویسی؟ من به این چیزها عادت کردم و این دلغک‌ها را خوب می‌شناسم. تو هم بیا تا آنها را بهتر بشناسی. منتظر آمدن تو و آینای عزیز هستم. به هر جهت اولین کسی که در فامیل ما میمیرد من هستم و بعد از من نوبت توست. من این را میدانم. گذشته از محتوای نامه ها و غم انگیز بودن سرنوشت فروغ به عنوان یک زن روشنفکر، هنجار شکن و شاعر و هنرمند در مغاک مرد سالار ایرانی، انگار فروغ باید جوان مرگ میشد برای جاودانگی. به شعر تولدی دیگر از فروغ گوش کنید، با قطعی از موسیقی متن فیلم سینمایی بر فراز آسمان ها ساخته واروژان که به سخن شهریار قنبری سایه بلندش ردای مخملین ترانه نوین ایران زمین است. ای شب از رویای تو رنگین شده، سینه از عطر تو هم سنگین شده. ای به روی چشم من گسترده خویش، شادیم بخشیده از اندوه بیش. همچو بارانی که شوید جسم خاک، هستیم زالودگی ها کرده پاک. ای تپش های تن سوزان من، آتشی در مزرع مژگان من. ای ز گندم زارها سرشارتر، ای ز زرین شاخه ها پربارتر. ای در بگشوده بر خورشیدها، در هجوم ظلمت تردیدها. با تو هم دیگر ز دردی بیم نیست، هست اگر جز درد خوشبختیم نیست. ای دل تنگ من و این بار نور، های هوی زندگی در قعر گور. ای دو چشمانت چمنزاران من، داغ چشمت خورده بر چشمان من. پیش از اینت گر که در خود داشتم، هر کسی را تو نمی انگاشتم. درد تاریکیست درد خواستن، رفتن و بیهود خود را کاستن. سر نهادن بر سیه دل سینه ها، سینه آلودن به چرک کینه ها. در نوازش نیش ماران یافتن، زهر در لبخند یاران یافتن.
زر نهادن در کف طرارها، گم شدن در پهنه بازارها. آه ای با جان من آمیخته، ای مرا از گور من انگیخته. چون ستاره با دو بال زرنشان، آمده از دور دست آسمان. از تو تنهاییم خاموشی گرفت، پیکرم بوی هماغوشی گرفت. جوی خشک سینم را آب تو، بستر رگهام را سیلاب تو. در جهانی این چنین سرد و سیاه، با قدمهایت قدمهایم به راه. ای به زیر پوستم پنهان شده، همچو خون در پوستم جوشان شده. گیسویم را از نوازش سوخته، گونه هام از حرم خواهش سوخته. آه ای بیگانه با پیراهنم، آشنای سبز زاران تنم. آه ای روشن طلوع بی غروب، آفتاب سرزمین های جنوب. عشق دیگر نیست این خیرگیست، چلچراغی در سکوت و تیرگیست. عشق چون در سینه‌ام بیدار شد، از طلب پا تا سرم ایثار شد. این دگر من نیستم، حیف از آن عمری که با من زیستم. ای لبانم بوسگاه بوسگت، خیر چشمانم به راه بوست. ای تشنج‌های لذت در تنم، ای خطوط پیکرت پیراهنم. آه میخواهم که بشکافم ز هم، شادیم یکدم بیالایت به غم. آه میخواهم که برخیزم ز جای، همچو ابری اشک ریزم های های. این دل تنگ من و این دود عود، در شبستان زخمه های چنگ و رود. این فضای خالی و پروازها، این شب خاموش و این آوازها. ای نگاهت لای لایی سحربار، گاهوار کودکان بیقرار. ای نفسهایت نسیم نیم خواب، شسته از من لرزه های اضطراب. خفته در لبخند فرداهای من، رفته تا اعماق دنیاهای من. ای مرا با شور شعر آمیخته، این همه آتش به شعرم ریخته. چون تب عشقم چنین افروختی، لاجرم شعرم به آتش سوختی.